سلام دوستان، خسته نباشید. امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خب ام، خب همونطور که میدونید من اون کارهای کانال رو خودم به تنهایی انجام میدم، از ضبط کردن ویدیو، زیرنویس، ادیت و همه کاراش. به خاطر همین الان که روز جمعه بود یه استراحت مفصلی کردم و بعدش هم رفتم همون یه دوشی گرفتم و وقت نکردم که برم بیرون و ویدیو ضبط کنم. شاید از این کارم خسته بشین، ولی خب چند تا سوالی از من پرسیده بودین که باید حتما به اونا جواب بدم. زاد و ولد داخل ایران چقدر است؟ خب زاد و ولد داخل ایران قبلا خیلی بود، بگم حتی شعاری داده بودن قبلا: فرزندان کمتر زندگی بهتر. ولی الان زاد و ولد داخل ایران کمتر شده و این شعار رو برعکس کردن و گفتن فرزندان بیشتر زندگی بهتر و جامعه ایران داره رو به پیری میره. ولی خب داخل استان چهارمال بختیاری چون سواد درست حسابی ندارن و به فکر آینده بچه ها نیستن و خودشون رو با خودشون مقایسه میکنن، با دیگران مقایسه نمیکنن و دوست بگم چجوری بهتون بگم، و تو همون سطح موندن و انتظار پیشرفت ندارن. به خاطر همین زاد و ولد داخل این استان نسبت به سایر استان‌ها بیشتره. خودم هم 3 تا برادر دارم و 2 تا خواهر، یعنی 6 تا فرزند. خب سوال بعدی: تو چه خودشیفته هستی؟ نه، خودشیفته واقعا نیستم. حتی یکی از بینندگان به من گفته تو خیلی هم اعتماد به نفس کمی داری. واسه این کسی نیست از من فیلم برداری کنه، به خاطر همین میام جلوی دوربین و با شما عزیزان صحبت میکنم. درآمد از یوتیوب چقدر؟ خب درآمد از یوتیوب بستگی به تعداد بازدید کنندگان اون کانال داره. حالا مثال میزنم واسهتون: اگر یک کانالی 20,000 بازدید داشته باشی و به ازای هر 1000 بازدید $4 بده، خب میشه چقدر؟ $80. دیگه بیام داخل گوشی در مورد همجنسگرایان و غیره در شهر شما چقدر است میزان تبعیض؟ خب داخل شهر من همچین چیزی تا به حال ندیدم، ولی خب در سایر شهرهای بزرگ مثل اصفهان، تهران و شیراز هستند و به اونا متاسفانه گیر میدن و مجازات هم مسلماً میشه. خب سوال من اینه که زنها برای مردها ارزشی چه میدارن؟ خب حتما این بیننده عزیز سایر کانال‌های اشایری رو تماشا کرده و دیده که داخلشون به زنها احترام نمیذارن. نه، در واقعیت به زنها داخل خیلی ایران احترام زیادی میذارن. در مورد بعضی از کانال سوال پرسیدین که متاسفانه نمیتونم بگم. از این بابت از شما معذرت خواهی میکنم. از این که نظرات همه را میخوانی، هیچ کس بیشتر از دو فکر هواداران نیست. خب این وظیفه هر اپراتور، هر کانالدار و هر یوتیوبریه که به نظرات شما احترام بذاره و این وظیفه من و نیاز به تشکر کردن نیست.
چرا همیشه زن دوم وجود داره؟ زن دوم با این اوضاع مملکت به نظرتون کسی میتونه زن دوم بگیره؟ من تو خرج خودم موندم، نمیتونم هزینه‌های زندگی خودمو که خودم تنها دارم زندگی میکنم تأمین کنم، تهیه کنم. اون وقت به نظرتون یه نفر میاد که 6-7 تا بچه داره، زن داره، شاید از پدر و مادرش هم مراقبت کنه، میره یه زن دوم بگیره؟ خب نه، دروغه. خب بعضی هم برای کلیه هم چند تا دارو نوشتن که چه چیزایی بخورم چه چیزایی نخورم، و واقعا از همینجا از همتون تشکر میکنم و سپاسگزارم که به فکر سلامتی بنده هستیم. خب درباره حسن از من پرسیدین. خب تا جایش من میدونم حسن پدر و مادرش رو از بچگی از دست داده. حالا شاید اون عقده های کودکی داخلش وجود داشته باشه و الان میخواد اون عقده ها رو برطرف کنه. حالا من 2 سالی روانشناسی خوندم دیگه، نمیدونم جریان از چه قراره. درست گفتم درست نگفتم؟ خب از زمانی که من اومدم داخل این شهر زندگی میکنم، مغازه‌دارهای داخل این خیابون همشون منو میشناسن و میدونن که معلمم و برای همین احترام ویژه‌ای به من میذارن که ازشون خیلی هم ممنونم. روز معلم رو تبریک گفتیم، فکر کنم امروز روز جهانی معلمه و مرسی، تشکر میکنم ازتون بابت این تبریکاتون. خب یه نفر دیگه پرسیده بود آیا درآمد تو از معلمیه یا شغل دومی داری؟ خب معلمی که حقوق چندانی به من نمیده، بهتونم گفتم، ولی خب شغل دوم من همین ویدیو ضبط کردن و آپلود کردن ویدیو داخل کانال یوتیوبه و با این طریق میتونم حداقل بخشی از هزینه‌های زندگیمو تأمین کنم. امروز در ویدیو گفتی در ایران کم آبی است. نمیدونم، شاید ویدیوهای قبلی رو دیده باشی، ولی خب مسلما داخل ایران با کمبود آب مواجه شدیم و ولی داخل این استان آب زیادی وجود داره. حدود 18% از آب کشور داخل این استان تأمین میشه و به صنایع چی بهش میگم، پتروشیمی و فولادسازی اصفهان و تهران چه نام اصفهان. درباره یوتیوب از من پرسیدین که آیا یوتیوب داخل ایران ممنوعه یا نه. یوتیوب داخل ایران ممنوع نیست ولی فیلتره و این خود جریان مفصلی داره که حتما داخل یه ویدیو دیگه میگم بهتون.
یه نفر دیشب پیام داده بود، نظر داده بود که شاید خانواده تو منتظرن که تو اولین قدم رو برداری به سمتشون و باهاشون صلح کنی، آشتی کنی. من به این نظر بیننده احترام گذاشتم و گوش کردم و بهشون زنگ زدم، ولی خب با واکنش بدشون مواجه شدم و واقعا نمیدونم چی بگم. حتی چیزی نگم بهتر. امرو نمیدونم به سوال من جواب بدی یا نه. این سوالش خیلی بلنده، اول میخونمش بعد بهتون. آیا خوب است که کانال‌های جعلی را تکذیب کنیم و حتی بینندگان کانال‌های مردم بیسارا را هم از بین ببریم؟ خب دوستان، من نمیگم اون کانال‌ها رو نگاه نکنین، ولی خب من به خاطر خودتون میگم که دچار استرس و فشار روحی نشین، چه خدای نکرده مریض نشین به خاطر دیدن اون صحنه‌های بد و وحشتناک. خب 12 دقیقه فقط داشتم حرف میزنم. حسن شما دست بیشترتون درباره حسن پرسیدید، من جواب نمیدم بهتره. میگه کانال ساده خیلی فالوور داره، خیلی مشترک داره و این اواخر فقط خونه ارسلان و علی رو فیلم برداری میکنه، آقای فیلم بردار. خب من واقعا وقت نمی کنم به کانال خودم سر بزنم و ویدیو رو دوباره از اول ببینم، اینقدر که سرم شلوغه و برای همین نمیتونم، اصلا وقت ندارم کانال ساده رو ببینم. فقط دیشب بود، نه تولد شادی بود، بهشون پیام دادن که متاسفانه پیامم پاش شد و کامنت ها رو خوندم. همتون بیشترتون تقاضا کردین که من برگردم، ولی خب من متاسفانه نمیتونم به خاطر یه سری اتفاقات. خب درباره مغازه‌داری پرسیدین که من دیروز ازش مواد غذایی گرفتم. بله خب واقعا یک پیرمرد بسیار خوش برخورد، خوش اخلاق و مهربونیه و من صبح زودها که میخوام برم مدرسه منو به چای دعوت میکنه، به خوردن چای دعوت میکنه و بعد از خوردن چای من میرم مدرسه. خب به ما بگوید چه آهنگایی رو گوش میدید، چه فیلم هایی را تماشا میکنید؟ خب آهنگایی که من گوش میدم شاید بهم نخوره، ولی خب اکثرا عاشقانه و اونایی که برای شکست عشقی هن یا همینا. خب چه فیلم هایی تماشا میکنید؟ فیلم من بیشتر تاریخی
دوست دارم، اونایی که واقعا تاریخ رو نشون میدن، مثل قلمروی بهشت که واقعا یکی از بهترین فیلم هاست که بهتون پیشنهاد میکنم. مدت زمانش حدود 3 ساعت خورده، ولی واقعا فیلم قشنگیه و پیشنهاد میکنم حتما ببینید. شاید اوایلش بگین این فیلم خوبی نیست، ولی بعدن که جلوتر میره به این شاهکار میرسی، پی میبری. خب بعدش هم فیلم های روانشناسی نگاه میکنم، مثل باشگاه مویزنی بود، اسپیلت بود و حالا من به زور ذهن ندارم. اینا رو قبلا نگاه کردم ولی این چند ماه اخیر فرصت نکردم چه فیلمی نگاه کنم. اینا چرا اینقدر خوشتیپ و خوبی؟ این نظر لطف شماست و واقعا من نمیدونم چجوری از شما به خاطر این همه مهربونیتون، به خاطر این همه لطفتون تشکر کنم. امیدوارم که هر جا هستین، داخل هر نقطه ای از کره زمین هستین، همیشه دلتون شاد باشه، همیشه خرم باشین و به آرزوهاتون برسید. مری ارسلان زن دوم داره؟ چند نفری پرسیده بودن ارسلان زن دوم داره، منم دارم از شما میشنوم. نمیدونم، واقعا نمیدونم، شایدم داشته باشه شایدم نداشته باشه، نمیتونم غیبت کنم پشت سر کسی. خب دوستان، داخل دین اسلام، داخل کشور من، ازدواج دختر عمو با پسر عمو، دختر خاله با پسر خاله اشکالی ندارن و میتونن ازدواج کنن. اینو خیلی ازم پرسیدین و یادم رفته بود بپرسم، الان دیدم پیامو یه نفر دیگه پرسیده بود. خب دیگه فکر کنم تا می اندازه بسه و متاسفانه شاید الان فکر کنید من حالم خوب باشه، ولی خب سردردی که من الان دارم شاید نتونین تصور کنید، به خاطر برخورد خانواده‌ای که باهاشون داشتم، خانواده‌ام. و وقتی بهش فکر میکنم باعث میشه حالم بد شه و یه سردرد عجیبی از این ناحیه ها بیشتر سمت این قسمت سراغم بیاد، چون دوربین برعکس من یه جیز شدم، گفتم خدایا من دارم برعکس میگم یا یه چیزی. خب حالا باید برم بیمارستان دوباره و چند تا قرص آرام بخش بگیرم. قرص ها متاسفانه رو به اتمامن، قرصایی که شاید اونایی که واقعا بیخیال با ما همراه باشین و بازم میگم امیدوارم حالتون خوب باشه
و به آرزوهاتون برسید. بعضیا گفتن کمربند داخل شهر ببند، حالا چشم سیمزه احتیاط ببندش. از خانم لطفا بریم از رو تا بریم پزشک متخصص حس یانسی مغز اعصاب، چون اکثرا داخلی بیمارستان پزشکل عمومی هستن. امروز هم چه روز جمعه و تعطیله که بریم داخل مطب. دکتر اصلا تا آزمایش نوشتیم، ولی خب امروز چه جمعه تعطیله، باید سوا یا 5 سوا نوبت بزنم بیان یه سی تی اس چنین بنویسم سیم سی سرم. حالا تازه هم یه چیزایی همزه یه خبری بگم دو این سردرد اون بیشتر. خب برای دعوای جوایینامه ما پرسیدیم باید سن فرد 18 سالش بوده، 3 دختر 3 پسر تا جوایینامه داشته بود و 2 تا هم آزمون داره، آزمون آیینامه و آزمون رانندگی داخل شهر. دوستان سیچ مغزم درجی بغزی میخورده کمتر و گوبر سیزری که مشکلی که الان سیلتیش اومده کمتر 5 کیلو من از زیرو با آرد فردا شطرنج بازی کردم و همونطور که هم مشاهده کنید چیشو ماتش شد. واقعا هر کسی گفتن نداشت با یه حال ما که ساعتی باش بازی کردم سطح خندی و تخت نردم حریف نبی واقعا نه باید پیشرفت کنیم، باید پیشرفت کنیم. ای وای منتظرم که ساعت 12 رد کنیم و برم پمپ بنزین بزنم. یه مشکلی سیفون پیش نومده یه چه از اعضای خانواده‌ام پیش اومده و خبری من چه رسید به خاطر همین یه خورده ناراحتم شدم. دوستان واقعا ازتون معذرت میخوام که ناراحتتون کردم، ولی خب مشکلی واسه خانواده‌ام پیش اومده بود با اینکه منو ترک کردن، ولی خب بازم ناراحتم واسه شون و نگران حالشونم. دیگه سوالاتی از من پرسیدین که شاید واسه شما هم جالب باشه. یه نفر پرسیده بود مقدار تصادف داخل شهر شما چطوره؟ خب به خاطر کیفیت بد خودروها
موقع تصادف چی میشه؟ آمار تلفات جانی به شدت بالاست و تصادفات هم نرخشون بالاست. این شهر کوچیکیه و خیابوناش هم به خاطر زیرساخت نامناسبش کوچیکن، به خاطر همین نمیتونن داخل یک مسیر مستقیم برن. دیگه نوشه چه میگی در مورد پرتغالیا صحبت کنید. خب من از کشور پرتغال چیز زیادی نمیدونم، فقط چند تا بازیکن که کریستیانو رونالدو، پپه، حالا چند تا بازیکن دیگه که داخل منچستر یونایتد بازی میکنن و تیم پورتو که مهدی طارمی داخلش بازی میکرد. دیگه ای خدا. و با خبر شدم، حالا من یادم رفت اینو من بگم، متاسفانه داخل کشور تایلند یک اتوبوس دچار آتش سوزی شده بود که متاسفانه چند تا دانش آموز و معلم جان خودشون رو از دست دادن. من از اینجا بهشون تسلیت میگم و روحشون شاد باشه انشاءالله. چند سالته؟ 27 سال. خب حالا یه سوالی پرسیدین که من بیشتر تو حوزه چی بهش میگن روانشناسی، حالا من اینو ببرم عقب‌تر خودم بیام راحت تر باشم. خب گفتین کودکانی میبینم که حدود 3-4 ساله هستن و وقتی با خواستشون نمیرسن اینقدر پاشون میکوبن زمین تا با خواستشون برسن و از لحاظ روانشناسی حساب کنیم این کودک با این کارش میکنه قبلا حتما یه دفعه به خواستش رسیده با انجام چنین کاری و الان این کار میکنه که دوباره به اون خواستش برسه. اگه دفعه اول به خواستش اهمیت نمیدادن، به اون تلاشش، به اون پایکوبی چی میکرد اهمیت نمیدادن، بار دوم یا دفعه بعد این کاری انجام نمیداد. 2 سال روانشناسی خوندم و اینقدر گفتین زیبایین که من خودم دارم نگاه خودم میکنم. آیا مجاز به گوش دادن موسیقی هستین؟ انگار به خاطر اون یا باید رو به زندان رفتن. گوش دادن موسیقی اشکالی نداره. آره راحت میتونین گوش بدین. چه درستی به دانش آموزان آموزش میدیم؟ خب کلاس اول فقط چند تا کتاب بیشتر نداره که مهمترینشون ریاضی و فارسی هستش. ریاضی داریم، فارسی و نگارش و قرآن و علوم، کلا 5 تا کتاب داریم. خب در ایران زبان رسمی ما زبان فارسی و ما هم داخل مدرسه موظف هستیم که فارسی صحبت کنیم تا وقتی بچه‌ها بزرگتر میشن با راحت‌تر بتونن فارسی صحبت کنن. سوال نفهمیدم. چرا همه یک ماشین دارن؟
اینو هم نفهمیدم منظورتون. سلام، وقت بخیر. فقط یک سوال، اگه مملکتت بره زنگ فراخوان میشه؟ یعنی من برم زنگ؟ خب مسلمان این کار رو نمی کنن. هیچ کشوری و نمیان آینده کشور خودشو به خطر بندازه، چون آینده یک کشور رو معلم رقم میزنه، دکتر و مهندس و خلبان و یا حتی همین درجه‌دارها و ژنرال هایی که داخل ارتش خدمت میکنن توسط یه فرد، توسط یه معلم آموزش دیده میشن. چرا همه فیلم های ایرانی مرغ میپزن اما تقریبا همه گوسفند و بز دارن؟ خب جرونه، بز و گوسفند جرونن و ولی مرغ ارزونه. خب چرا نماز نمیخوانید مگه مسلمون نیستید؟ خب دوستان، من واقعا قصد ریاکاری ندارم که از نماز خوندنم، از یک کارهای دیگه یا مثلا روزه گرفتنم فیلم برداری کنم. خب مسلما همچین کاری نمی کنم و دوست ندارم که ریاکاری کنم، بگم دارم همچین کارهایی میکنم. خب این کارا وظیفه هر مسلمونه که انجام بده. خب منم مسلمونم و اینا رو انجام میدم. امروز هم نماز جمعه بود. خب متاسفانه نتونستم برم به خاطر سردردی که داشتم. آقا امروز به ساله آشپزی دادی یا او به تو؟ خب ساله واقعا یک سرآشپز قهاریه، ولی خب من بلد نیستم حتی یک املت درست کنم، ولی خب دارم سعی خودمو میکنم. این روز که تعطیل بودیم خب فقط داشتم به سوالات شما جواب میدادم و اگر دوست داشته باشین پنجشنبه و جمعه رو به این کار اختصاص بدم، چون پنجشنبه و جمعه کلا بیکارم و مدرسه نمیرم. چرا با لباس میخوابی؟ با آن بیدار میشی و چند روز میپوشی. لباس خواب نمیپوشن. خب دوستان، من نمیام خب با لباس خواب بیام جلوی دوربین. مسلما همچین کاری نمیکنم. خب زشته به نظر خودم. و یعنی من لباس خواب دارم و با لباس خواب میخوابم و اون لباسا رو هم چون دوستشون دارم اکثرا میپوشم و یعنی چند تا لباس دیگه هم دارم. مثلا از پیراهن سفید خوشم میاد و 2 تا ازش دارم. پیراهن توسی 2 تا دارم. پیراهن بنفش دارم حالا، ولی خب از این شلوارا هم 2 تا دارم. چرا دعوا در کانادا زیاد است؟ دعوا علیکی دروغ. چند ساعت در روز تدریس میکنی؟ من حدود 4 ساعت تدریس میکنم.